درود. درباره دیپفیک چی معلومات دارید؟ آیا میدونید که دیپفیک چیست؟ دانستن این موضوع چرا مهم است؟ از صدا و سیمای شخصیت‌های معروف خصوصا رهبران دولت‌ها سوء استفاده کردن در فضای اطلاعاتی در پی چی پیامد و خطر دارد؟ قانونگذاری در این مورد کدام معیارها را پیش‌بینی کرده است؟ پاسخ این و چند سوال دیگر را از برنامه فرصتی بیان می‌شنوید. 104.7 FM با رادیوی تاجیکستان باشید. فکت و اندیشه، تحلیل و پیشنهاد، خلاصه‌های مهم و دقیق، این همه در برنامه فرصتی بیان. فرصت را از دست نده، شنیدن مهم است. نشر نوارهای تحریف شده و قلبکی در شبکه‌های اجتماعی و پیامدهای آن. امروز در مبارزه سیاسی تکنولوژی دیپفیک با طرز وسیع استفاده می شود. مثلا سروران دولت ها را می توانند به این تکنولوژی آفرند و با آواز آنها مانند کنند و سخنهایی را به زبان آنها گذارند که آنها هیچگاه نگفتند. در خصوص دیپفیک چی معلومات دارید؟ دیپفیک رو سنجیدن و فهمیدن و معین کردن آنکه آن در حقیقت فیک است یا که حقیقت خیلی مشکل است. نوارهای شبهه آور را چگونه باید تشخیص کرد؟ پیش از همه باید برنامه‌سازان ما با یاری تکنیک‌های کامپیوتری همین خیلی برنامه‌های سازند که تکنولوژی دیپفیک را درود. رشد تکنولوژی نوین اطلاعاتی اگر از یک سو به نفع جامعه استفاده شود ولی از جانب دیگر استفاده غرضناک آن میتواند در یک لحظه به افکار جامعه تاثیر منفی رساند. گپسری آن میرود که فعلا در شبکه‌های اجتماعی عکس و صدا و یا نوارهای به نظر میرسد که با استفاده از تکنولوژی دیپفیک از صدا و سیمای شخصیت‌های معروف استفاده می‌نمایند و به این واسطه از نام آنها توسط شبکه‌های اجتماعی به مخاطبان اطلاع می‌رسانند، سخن می‌گویند و یا اظهارات پخش می‌نمایند. دانستن این موضوع چرا مهم است؟ از سیما و صدا و شخصیت‌های معروف سوء استفاده کردن در فضای اطلاعاتی چه پیامد و خطر دارد؟ قانونگذاری در این مورد کدام معیارها را پیش بینی کرده است؟ مواد شبهه‌ناک یعنی دیپفیک را چگونه معین می‌سازند؟ پاسخ این و چند سوال دیگر را در برنامه امروزه تحلیل و بررسی خواهیم کرد. فعلا در صحیفه‌های اجتماعی عکس و نوار شخصیت‌های مشهور با سیما، صدا و حرکات‌های گوناگون نشر می‌شود که در نظر به چشم واقعی می‌نمایند. تکنولوژی دیپفیک سال 2014 از طرف اختراعکار یان گودفلوز برای ایجاد عکس و تصویرهای قلبکی ساخته شده است. قبلا دیپفیک تنها در فیلم‌ها استفاده می‌شد ولی دیرتر این برنامه عمومی گردید. سوال مطرح این است که دسترسی سرتاسری به چنین تکنولوژی در پی چه سود و زیان دارد؟ پیامدهاش گوناگون شده میتواند وابسته از آنکه البته که در کدام ساحه و چگونه استفاده می‌برند. رستم گلوف متخصص ساحه تکنولوژی اینفورماسیونی. خصوصا اگر که در نوارهای آموزشی گوییم مثلا با راه استفاده تکنولوژی دیپفیک میشود که عکس و صورتی نفران مشهور و آدمایی که در قدیم بودند حالا البته در قید حیات نیستند همین طریق یک ویدیوهای اینتراکتیوی ساختن می‌کنند. نوار می‌سازد که در آنجا عکس استاد رودکی یگان شعر خود را قرائت می‌کند. یعنی این هم یک تاثیرناک‌تر می‌شود در روند تعلیم. گفتن نمی‌شود که دیپفیک این وقت چیزی گنده. البته جهت‌های مثبت هم دارد که جهت‌های منفیش هم وابسته از آن است که با کدام مقصدها استفاده می‌کنند. اگر که با مقصد فریب دادن یگان نفر استفاده برند یا که جمعیت هم مشابه پس البته این پیامدهای حقوقی هم داشتن میتواند. اگر از یک طرف استفاده دیپفیک در برنامه‌های آموزشی و فیلم‌ها ضرور باشد، از دیگر لحاظ دسترس بودن آن به همه کاربران اینترنت مایه نگرانی است. این امکانیت می‌دهد که هر شخص دلخواه عکس و نوار قلبکی را ساخته نشر کند.
پوشیدن است که چنین عملها را ما در وقت برگزاری انتخابات، جنگ و نزاع، مبارزه‌های اطلاعاتی و چاره‌بینی‌های مهم سیاسی مشاهده می‌نماییم. مثلا در شبکه‌های اجتماعی نوارهای زیاد چرخ می‌زند که در آن پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی، پرزیدنت آمریکا جو بایدن و پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین را توسط تکنولوژی دیپ فیک برای ایجاد افکار منفی استفاده می‌نمایند. جای دیده می‌شود که توسط چنین نوارهای ساخته شده از نام شخصیت‌های کلیدی اظهارات و فرمان و امر صادر می‌گردند و مخاطبان را برای انجام دادن این یا آن عمل دعوت می‌نمایند. مثلا در نوار دیده می‌شود که ولادیمیر زلنسکی از نظامیانش دعوت می‌کند که سلاح خود را به زمین گذارند. یعنی آنها علیه جنگ را باختند. بعدتر خبر نشر گردید که آن دیپ فیک است. با این مانند میتوان مثالهای زیادی را آورد، اما گپ سری آن است که چنین اظهارات قلبکی در فضای اطلاعاتی به امنیت دولت چی خطر و پیامد دارد. در رابطه با سؤال مطرح، کارمند مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت کشور زبیدالله دولتوف به رادیوی تاجیکستان چنین گفت: این تکنولوژی امروزها تمام ساحه‌ها را قریب در بر گرفته است، از معماری تا ژورنالیستیکا تا صنعت مد تا رکلام و دیگر نمودهای صنعت را در بر میگیرد. هنوز سال 2020 شبکه تلویزیونی بریتانیا شانل 4 با استفاده از تکنولوژی دیپفیک یک تبریکنامه از نام ملکه یلیزاوتا ایده وابسته به روز مولود حضرت عیسی را چاپ کنانید با نوار گرفته بود، با نوار برآورد، با واسطه تلویزیون نمایش داد و این البته فریب نظر بود و بسیاری آدمان با اون باور کرده توانستند. امروزها تکنولوژی دیپفیک هم فایده دارد و هم خطر زیادی دارد. آدمی که با یاری ذهن صنعی و نیرون‌های صنعی نوار آفریده می شود، یعنی ابراز آفریده می شود، چهره آفریده می شود، آوازها مانند آفریده می شوند. امروز در مبارزه سیاسی تکنولوژی دیپ فیک بسیار و به طرز وسیع استفاده می شود. مثلا یک مرتبه هنوز هنگامی در سر حاکمیت بودن باراک اوباما همین خیلی تکنولوژی را استفاده کردند و باراک اوباما همین تکنولوژی که با واسطه تلویزیون نمایش داده شد گویا که دونالد ترامپ را ابله گفتند. اما این البته فریب نظر است. این تکنولوژی دیپ فیک است. همین خیلی چهره های سیاسی مثلا پرزیدنت ها، سروران دولت ها را می توانند به این تکنولوژی آفرند و با آواز آنها مانند کنند و سخنهای را به زبان آنها گذارند که آنها هیچگاه نگفتند. یعنی اعتبار و آبروی سروران دولت را با واسطه این تکنولوژی ریزانده می شود. خطرش در آن است که وقتی که از نام یک سرور دولت به واسطه دیپفیک گپ‌های شنونده می شود به واسطه وسایل اخباری عامه یا با نوار یا با آودیو، مردم به این باور میکنن، هرچند که این سرور دولت از این چیزها درکی هم ندارد، خودش این سخنها را هیچگاه نگفته است. طور اشاره شد با استفاده از تکنولوژی آدمان میتوانند شخصیت‌های سیاسی را برای مقصدهای خود استفاده برند، ولی برای بیننده و شنونده فرقی بین راست و باطل دشوار خواهد بود و آنها میتوانند این نوارها را واقعی حسابند. طبیعی است که پس از نشر این یا آن خبری خصوصیتی هنگاموی داشته که توسط تکنولوژی دیپ فیک آماده شده است، دیدگاه اودیتوریا به مسئله دیگر میگردد و در نتیجه افکار منفی به وجود می آید. آیا امکان تشخیص چنین مواد به سادگی به دست می آید؟ مواد شبهه آور را چگونه باید تشخیص کرد؟ رستم گولوف، متخصص ساحه تکنولوژی و اطلاعاتی، در رابطه با سؤال ما چنین می گوید: دیپ فیک رو سنجیدن و فهمیدن و معین کردن اون که آن در حقیقت فیک است یا که حقیقت خیلی مشکل است. یعنی با یک نگاه کردن خیلی مشکل میشه دیپ فیک رو معین کردن. برای این برنامه‌های مخصوص رو استفاده می‌برن، برای متخصصان هستن که از روی همون کادرها معین کرده میتونن که یگان ویدیو دیپ فیک است یا اینکه ویدیو اصلی. مثلا یکی از برنامه‌ها ذهنی که خصوصا عین زمان نمیتواند به صورت کلبکی گیم ساخته‌کاری کند، این همون رگ و پیوندی که در روی آدم نمایان می‌شود. یعنی عین زمان این یکی از نشانه‌های است که طریق آن میتوانند که همون تشخیص کنند، تحلیل کنند ویدیو را و معین کنند که همین نواری کلبکی است، یعنی که دیپ فیک یا اینکه نواری حقیقی است. برای همین با دیدن ویدیو پیش از همه فهمیدن درکار است که ما باید 100% با آن باور نکنیم. همه وقت یک شبهه کنیم که
تا چه اندازه همین نفر میتوانست در حقیقت همین سخنان را زند یا که نه، آیا در همین جا بود همون زمان یا که نه. یعنی هر خیل علامت های ویدیو را انالیز کردن، در کار تحلیل کردن، در کار که در کجا نوار گرفته شده است، کی به نوار گرفته شده است، درگیر اطرافش کیها هستند و چیها هستند، آیا فرض کنیم همون نوشتجاتی که در پس منظری همین نفر نمودار شوند اگر درست نوشته شدن یا اینکه نه. تمایل وسعتیابی مبادله به‌حد و مرز اطلاعاتی، رشد اینترنت، کارکرد و پخش مواد آدیوویزوالی و امکانیت‌های شبکه‌های اجتماعی فاصله فضا و وقت و مکان و زمان را کوتاه کرده در یک لحظه می‌تواند بر روندهای سیاسی تأثیر رساند. بنابراین کارشناسان اندیشه دارند که ایجاد نمودن چنین دیپ فیک‌ها در فضای اطلاعاتی ما نیز از احتمال دور نیست. کارشناس زبیدالله دولتوف میگوید که این همه خطر جبران ناپذیر برای دلخواه کشور ایجاد می‌نماید. навори паҳн карда шуд гӯё ки президенти Украина ки Владимир Зеленский ба аскаронаш муроҷиат карда мегӯяд ки муқовиматро бас кунанд, яроқа гузоранд ҷанг бохта шуд. аммо ҳеҷ гоҳ Зеленский ин гапа нагуфта буд ва баъд худаш боз навори сабт кард ки ин ҳама инро дурӯғ буданашро исбот намуд. ин хел технологияҳо имрӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам таъсири манфӣ худашон расонда метавонанд. технологияи дипфейк имрӯзҳо дар муборизаи сиёсӣ, дар муборизаи иттилоотӣ, дар ҷангҳои омехта ё гибридӣ ба тарзи васеъ истифода бурда мешавад. хатараш асосан аз ҳамин иборат аст. دیپفیک نه تنها برای بی‌آبرو کردن یک نفر میتواند سبب گردد، بلکه میتواند برای تحریک جامعه ها باعث شود. قانونگذاری در این مورد چی میگوید؟ آیا نشر چنین مواد در پی جوابگری دارد؟ پاسخ حقوقشناس رنجت یتیموف را میشنویم. برای پس زدن شان و شرف، یعنی که پهن کردن معلومات بردروغ و به یگام شخص، این هم میتونیم حساب کنیم همچون مواد پس زننده، یعنی که پس زدن شان، شرف یا یگام شخص حقوقیه پس زدن اعتباری کاریش میشه بها دادن. اگر ما در همین مسئله گپ زنیم جنبه‌های حقوقیش نسبت مثلا راهبر دولت، کارگرای مقامات دولتی یا اینکه سودی، اگر در این مسئله گپ زنیم الکی در کودکس جنایتی هست جوابگری، یعنی که تحقیر و تهمت نماینده دولت، پرزیدنت دولت، این بیده که دو جوابگری هست. با یک کاتگوری شخصان این مثلا جوابگری جنایتی است، از آزادی محروم کردن تا 5 سال. یک کاتگوری شخصان این جوابگری مدنی است که در سود همچون دعواگر جوابگر اشتراک میکنند دو طرف و ضرر معنویت طلب میکنند. لیکن اگر مسئله اکستریمیزم باشه، تروریسم باشه، برانگیختن کینه و عدالت باشه، الکی این موده های استفاده میبره. وقتی که وای اینا پهن میکنه و استفاده از اینترنت میکنه، اگر که همون مواد اکستریمیستی باشه الکی با جوابگری با اکستریمیستی میکشن. اگر برای پهن کردن مواد پورنوگرافی باشه، اینجا هم استفاده از اینترنت اومده، الکی با این مواد جوابگریش میکشن. اگر تحقیر راهبر دولت باشه الکی با ماده 137 جوابگریش میکنه. یعنی که مقصدی همه آدم دیده بعد بندوبست کردن نسبت وای کدام ماده تطبیق کردن معین میکنه. باید گفت جهانی‌شوی اطلاعات، رشد واسطه‌های اطلاعاتی در مثال شبکه‌های اجتماعی سببی به میان آمدن ضدیت‌ها گردیده است. با وجود جهت‌های مثبت داشتن تکنولوژی دیپ فیک، از آن می‌توانند گروه‌های تخریبکار با منفعت خود استفاده نمایند و بر روند فعالیت منظم سیاستمداران و به این وسیله به نظام دولتداری رخنه وارد سازند. پس چی باید کرد؟ کارشناس صاحب نظری تاجیک زبیدالله دولتوف: پیش از همه باید برنامه‌سازان ما با یاری تکنیک‌های کامپیوتری همین خیلی برنامه‌های سازند که تکنولوژیای دیپفیک رو در شناسند در نوار در وسایل اخباری عامه. مثلا در فدراسیون روسیه علاقه این گونه تکنولوژیا با نام زرکل آینه ساخته شده است که
دیپفیک‌ها در وسایل اخباری ما آشکار می‌سازد و بسیار لازم است که برنامه‌سازان ما همین برنامه‌های ضد دیپفیک‌ها سازند و آنها را آشکار کنند. این البته با واسطه ذهن صنعی امکان پذیر است و می‌توانند از روی نمونه روسیه، از روی نمونه چین و از روی نمونه خود ایالات متحده مثلا در مکتب‌های میانه جمهوری ترکستان فن تکنولوژی اطلاعاتی آموخته می‌شود. این فن تکنولوژی اطلاعاتی درس‌های تکنیکی برای ماندن اطلاعات را خود نه تنها هم خیلی یک چند ساعت به طرز چقور نمی‌آموزد. بسیار درست می‌شد که در دایره همین فن تکنولوژی اطلاعاتی در مکتب میانه موضوعهای چند ساعتی اوید به مبارزه اطلاعاتی، تکنیک‌های فیکی یعنی تکنیک‌های دروغ پهن کننده آموزانده شوند و متخصصان برنامه‌نویسان این ساحه را جلب کردن در کار که با آنها فهمانند. از مشاهده‌ها و تحلیل کارشناسان میتوان خلاصه کرد که دیپ فیک و یا دروغسازی در فضای اطلاعاتی تا رفت شکل گلوبالی گرفته میتواند برای کشورها خطری جدی ایجاد کند. در شرایط کنونی که جامعه امروز جهان با برخورد منفعت‌های سیاسی و ژئوپلیتیکی گروه‌های معین روبروست، احتمالی در فضای مجازی کشور پیدا شدن چنین روند برای تغییر افکار جامعه با وسیله تکنولوژی دیپ فیک موجود است و ما را میباید هرچی بیشتر از پیشتر هوشیاری و سیاسی را از دست ندهیم و با استفاده از دانش‌های رسانه‌ای حتما عکس و نوارهای شبه‌آور را سنجیم و واقعیت را از باطل فرق نماییم. به نوارهای شبه‌آور باور نکنیم و زود پایبند نگردیم. شما برنامه فرصت بیان را شنیدید. تا نشرهای بعدی خیر. فکت و اندیشه، تحلیل و پیشنهاد، خلاصه های مهم و دقیق، این همه در برنامه فرصت بیان. فرصت را از دست نده، شنیدن مهم است.